سلام به همه دوستان و همراهان عزیزم. امیدوارم هر جای این گیتی پهناور که هستید خودتون رو تسلیم اراده خداوند بدونید و منتظر بهترین اتفاقها در زندگیتون باشید و یاد بگیرید با تمرکز کردن روی چیزهایی که دارید و تلاش برای چیزی که ندارید و در پیش هستید، سعی کنید خوشحالی و آرامش رو برای خودتون در زندگیتون ایجاد بکنید. با هم آماده میشیم برای گرفتن فال امروز. هر نیتی که در ذهنتون دارید، نیت کاری، احساسی، تحصیلی، هر نیتی که دارید انجام بدید. تا چند ثانیه دیگه میریم سراغ دیوان و من غزل و تفسیرش رو براتون میخونم. خب دوستان، اگر نیت هاتون رو انجام دادین با هم ببینیم حافظ امروز چطور ما رو راهنمایی میکنن. چو دست بر سر زلفش زنم به تاب رود، ور آشتی طلبم با سر عتاب رود. چو ماه نو ره بیچارگان نظاره، زند به گوشه ابرو و در نقاب رود. شب شراب خرابم کند به بیداری، وگر به روز شکایت کنم به خواب رود. طریق عشق پرآشوب و فتنه است ای دل، بیفتد آن که در این راه با شتاب رود. گدایی در جانان به سلطنت مفروش، کسی ز سایه این در به آفتاب رود. سواد نامه موی سیاه چون طی شد، بیاض کم نشود گر صد انتخاب رود. حباب را چو فتد باد نخوت اندر سر، کلاهداریش اندر سر شراب رود. حجاب راه تویی حافظ از میان برخیز، خوشا کسی که در این راه بی حجاب رود. خب دوستان، باید بگم این غزل حافظ در واقع بازگو کننده افکار شاعر در پیری هست که با خواهش‌های کمرنگ دلنگرانی‌هاشو از کهولت داره ابراز میکنه و سر زلف یار به دست نمیاد و دوست آشتی طلبیدن اون رو با قهر جواب میده. ابروی یار مثل هلال ماه نو هست که اول بینندگان رو دچار حسرت میکنه و بعد از اون خودش رو مخفی میکنه. اما در تفسیر این غزل حافظ میگه به نظر میرسه در زندگی خیلی شتاب زده عمل میکنید و همیشه عجله دارید و این موضوع خیلی اوقات برای شما دردسر آفرین هم میشه. از طرف دیگه به بعضی از توانایی هاتون بیش از اون چیزی که لازم و منطقی هست اهمیت میدید، بیش از اندازه توجه میکنید و موفقیت های شما میتونه نتیجه شرایطی باشه که در اون قرار میگیرید. لطف خداوند شامل حالتون میشه، به یک مال و ثروتی دست پیدا میکنید که باید به نیازمندان هم کمک بکنید. یک مقداری در اطرافیانتون لجبازی میبینید که از لجبازی اونها خسته میشید و نمیدونید چطور باید رفتار بکنید. به هر تنابی که چنگ میزنید به مقصدتون نمیرسید و اصلا فکر نمیکردید که راه رسیدن به خواسته هاتون یا راه رسیدن به عشق انقدر سخت باشه. اما باید بدونید که این راه یک راه پر از فراز و نشیب و سختی هست و برای رسیدن به مقصدتون باید صبور باشید، بردبار باشید و آهسته قدم بردارید، آهسته و پیوسته. و اگر در میانه راه خسته شدید نباید دست از تلاش بردارید. دوستان، حافظ میگه خداوند هبتی به شما داده و اون اینه که انگار گردنبندی از عشق، مهر و محبت برگردن شما هست و میتونید با استفاده از اون همه رو یه جورای اسیر خودتون بکنید. میتونید از این اخلاقتون، از این مهر و محبتی که در وجود شما هست به نفع خودتون استفاده بکنید و در راه رسیدن به اهدافتون از بقیه کمک بخواید. دوستانی که نیت احساسی داشتن، حافظ میگه در مورد شریک احساسیتون شما هر کاری که میکنید
باز ناز و کرشمه اون شخص نسبت به شما زیاد هست و علتش هم توجه بی اندازه شما نسبت به این شخص هست. بهتره کمی خوددار باشید، بهتره کمی تعادل رو در عشق و ابراز علاقتون برقرار بکنید. طوری وانمود کنید که خیلی تمایلی به ملاقات ندارید و شاید دلیلی نداره هر روز با هم ملاقات داشته باشید. کمی فاصله ایجاد بکنید تا بتونید این تعادل رو برقرار بکنید. طرف مقابلتون شخص عاقل و باهوشی هست، فقط کمی دمدمی مزاجه. برای همین شما هم بهتره یک مقداری خوددار باشید و برای یک مدت کوتاه کمی از محبتتون کم بکنید تا اون شخص هم ارزش کارهای شما رو بدونه و بدونه که شما دارید در حقش محبت میکنید. دوستان، حافظ میگه هیچ کس سرنوشت و تقدیر واقعی خودش رو نمیدونه. پس بهتره ناامیدی از درگاه خداوند رو از خودتون دور بکنید، چون باعث خجالت و شرمندگی شما میشه و بدونید کارهاتون زمانی سر و سامون میگیره که توکلتون به خدا باشه. بهتره از عمرتون استفاده بکنید، اجازه ندید که عمرتون به بطالت بگذره. از جهل و نادانی دوری بکنید و به دنبال علم و حکمت باشید تا با نور هدایت به مقصدتون برسید. اگرچه شما قلبی پاک و نیت خوبی دارید، ولی نباید تمام وقتتون رو صرف این نیت بکنید تا از بقیه کارها عقب بمونید. حتی همونطور که قبلتر گفته شد، در عشق و علاقتون، در خوبی کردن هم باید تعادل رو برقرار بکنید تا براتون پشیمانی نداشته باشه. اوضاع بر وفق مرادتون میشه. اگر کسی در حق شما بدی کرده، اتفاقی میفته که توی اون شرایط قرار میگیره و متوجه اشتباهش میشه، پشیمون میشه، به سمت شما میاد برای عذرخواهی کردن. بهتره عذرخواهی ایشون رو بپذیرید و از گناهش بگذرید. دوستان، اگر نیت خرید و فروش داشتید، باید بگم خرید و فروش خیلی براتون تفاوتی نداره و اگر نیت ازدواج یا طلاق داشتید، باید بگم ازدواج براتون انجام میشه با مواردی که گفته شد و کارهایی که گفته شد باید انجام بدید. در واقع انجام ازدواجتون خیلی از مسائلش مربوط به کارهایی میشه که شما دارید انجام میدید. اینکه چطور با طرف مقابلتون رفتار بکنید و این رابطه رو چطور پیش ببرید. و در مورد طلاق هم باید بگم دوستان، در حال حاضر طلاق براتون اتفاق نمیفته و بهتره صبور باشید. از صمیم قلب سپاسگزارم که تا پایان این ویدیو با من همراه بودید. بودن شما، خوندن پیام هاتون و حضورتون در این مسیر برای من نه تنها دلگرم کننده است، بلکه یادآور اینه که هنوز هم میشه با واژه ها، با تأمل و با گفتگو نوری انداخت بر تاریکی های ذهن و دل. یادتون باشه هر بار که برای یادگیری، آرامش یا حتی یک لحظه مکث در میان روزمرگی هاتون وقت میذارید، در واقع دارید به خودتون احترام میذارید. این یعنی شما در مسیر رشد هستید و این بسیار ارزشمنده. اگر این ویدیو براتون مفید یا الهام بخش بود، حتما به ویدیوهای دیگه کانال هم یه نگاهی بندازید. شاید پاسخ سوالی که مدت‌ها در دلتون دارید در یکی از این ویدیوها پنهون شده باشه. با من همراه بمونید، چون این مسیر آگاهی و آرامشه و قرار هر بار عمیق‌تر این راه رو طی کنیم. تا دیدار بعدی، برکت، آگاهی و آرامش در وجودتون جاری باد.